اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز و خواهران عزیز، جوانهای عزیز، اموتر خبر هستین که انتخابات در زور شور خو بریشی پارتیا درو تیاری مونه کمپین چلاو مونه درو. ما در خدمت شما عرض منم که انتخابات را هر کدام شما که در انتخابات شرکت مونین و هر کاندیدیت را که حمایت مونین باید مطابق ضمیر خو، مطابق وجدان خو، مطابق عقل خو، مطابق گراوند ریالیتی مد نظر گرفته امو نماینده خو را اوت بدین در 8 فروری. و ما هم قبلا اعلان کرده بودم که مو دایزی صوبایی اسمبلی آقای علی اسنین را باید مردم اونایی که فالوورز از موست رشته دارها دوستانها باید اوت بده. لیکن چیزی که ما در خدمت شما عزیزان میخواهیم بگم، انتخابات تیر مشنه، باید صبر و تحمل را باید مظاهره کنیم. از افواه، از پروپاگاندا، از تهمت بازی، از دوزدو، از یک دیگه خورد توهین کدو واقعا به شدت باید پرهیز کنیم که تهمت و بدگمانی و یا افواه و پروپاگاندا و غیره یا اخبار غلط پیلاو کدو، اینها نه فقط در زمان انتخابات بلکه در هر زمان از طرف دین مقدس اسلام ممنوع است. لذا امیدوارم که پارتیا هم و اراکین چی منبرای چی هم این چیز را رعایت مونه و چیزی که حق است امور برای مردم بیان مونه. اگر واقعا مخالف پارتی شی میگن که در او کمپین چی بسیار خوب است، خب ایج لازم نیست که او را تو تعریف شی کنی یا بدیش بگی. تو کمپین از خود خوره، امو کارای خود خود را پیش ببر، امو اکتیویتی های خود خود کسته پیش ببر و امو کارهای خود خود برای مردم شوق و پاور خود کسته نشو بدی در مختلف اندازی صحیح. البته امیدوارم که در این سلسله مردمی ازمو قومی ازمو این نکات را رعایت مونه. دومین نکته ای که بسیار ضروریه و در نظر از ما ویه که ما از طایفه ها و از سرچنده ها گزارش منم که شما در انتخابات یک اهم رول میتونین ادا کنین و البته شما آزاد هم هستین که شما را پریشرایز نمیتونه، که شما را یکو کس از دید شما گفته نمیتونه که فلان نفر را اوت بدین، لیکن مطابق وجدان خو، مطابق عقل خو، مطابق حقایق که حقایق چی موگه و آینده کدام پارتی یا کدام نامزد میتونه بیشتر فایده را قوم را بده، اونجی شما وارد عمل شونین و اونجی بنا یعنی او طایفه خود مد نظر گرفته نگرفته باید وارد میدان شونین. یعنی تنی است که اگر سرچنده شما یا کلان طایفه شما بگه فلان نفر را که پوزیشن شی واقعا هم کمزور هسته او را حمایت کنی، باید او را اوت بدی و 3000 2000 اوت اونجی ضایع کنی. نه، واقعا میگن که یک پارتی یا یک نامزد امو فرچی بسیار پاور داره و در پوزیشنش بسیار محکم هسته، اونی شما باید واقعا او را اوت بدین تاکه سیت غیر قوم که است نره. لذا شما بسیار اهم کردار که است ادا میتونین. این دویمه نکته عرض کردم. سیمنه نکته ای که بسیار نظر ما ضروری مایه ویه که ما 2 پوست هم دادم از افرادهایی یا نامزدهایی که پوزیشنش واقعا کمزور است. زید نکن شما امو انانیت خورا برایش پای خو کسته اشته یگو نامزد را برین حمایت کنین، یگو در حق یگو نامزدی که پوزیشنش بسیار محکم هست، پشتوانه مردمی داره و اوت بینکش بسیار زیاد است، او را حمایت کنین که امو 1000 اوت شما 500 اوت شما در سی زوبایه تا او بتونه یک مقابله کنه کدی امو حریف خو. لذا ما باز گزارش منم که شما اگر اوتای شما تقسیم شد و سیت رفت دیگه جای اینجا هم قوم زمیدار هسته، هم شما ها زمیدار هستین. قوم از این خاطر زمیدار هسته که 200 اوت را بنابر رشته داری دوستی نمیداد، باید او فردی را میداد که پوزیشنش محکم بود، مضبوط بود، او رو باید میداد. 200 اوت ضایع شد، 300 اوت ضایع شد، زمیدار شکسته، کاندیدیت هم است که او دستبردار نشد و خبر بود که ما دیگه نمیبرم. لذا امیدوارم که نکاتی که در خدمت شما گفتم برای مفاد قوم، برای مفاد ملت ازمو مفید باشه و شماها یک صحیح
بهترین فیصله کنین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.